با سلام و درود احترام خدمت هموطنان از سراسر دنیا. یه مثال خیلی قدیمی هست، البته مثال نیست، یک واقعیت محض هست و ما میدونیم یکی از دیکتاتوری بزرگ دنیا هیتلر بود. هیتلر زمان باش صحبت کردن گفتش که افراد دیکتاتور و امثال هم فقط به فقط از آگاهی میترسند، نه از لشکرها، نه از توپ و تیر و تفنگ، هیچ چی نمیترسند، اما از آگاهی میترسند. افراد یک جامعه آگاه شدند، دیکتاتور دیگه هیچ جایگاه پایگاهی نداره و خود به خود نابود میشه. از قدیم الایام مثلا به یه نفر میگفتن که عکس مهموناش هم هست، البته که درست کردم مجسمشو، که نشنو یه چشم، حرف نزن میگه چشم، نبین میگه چشم، اما میگن نفهم، این دیگه دست من نیست، فهمیدن دیگه دست من نیست و این میفهمم. خدمت شما عرض کنم که تحول بزرگی در دنیا ایجاد شده بود. من میدونستم، قبلا گفته بودم اینها رو، چیز طبیعی هست، ولی خب عملا دیدیم اون سرباز آمریکایی چه صحبتایی کرد و چه چیزایی رو گفت و از ته دلش هم میگفت. این تحولی که در دنیا ایجاد شده، دیگه سربازها نمیتونن نفهمند. یا اون جنرال آمریکایی، جنرال بخش، جنرال عراقی، چیز افغانی دیگه چقدر خنگ صحبت کرد و 20 سال به ما گفتن که طالبان دشمنه، تروریسته. بعد 20 سال آمدن و گفتن نه، توجیه شو کردن، کلیپشو گذاشتم براتون توی کانال، دوباره میذارم، حتما ببینید دوتا رو. این دوتا فرد نظامی، یک نفر در حد جنرال، یک نفر در حد سرباز، برای دنیا کافی است، برای تمام دیکتاتورهای دنیا کافی است. چون دیگه افراد تن بی حرفا و شما نمیدن، دیگه چشم بسته کار نمی کنن، دیگه ارتش چرا ندارد نیست، بیبری چی بود بجنگم؟ سربازه می روزه 750 میلیون دلار شما خرج میکنید که تخریب کنید، بزنید، بسوزونید کسی که ما نمیشناسیمش. چرا می 750 میلیون دلار خرج از سلامتی و ساخت و ساز نمی کنید؟ جناب سرباز عزیز، شجاع‌ترین سربازی که تا الان ما از شما، از تو شما دیر با اون لباس حرف زدید، اینا غیر از این کاری بلد نیستند، غیر از این کاری بلد نیستند، غیر از این هیچ چی بلد نیستند، فقط یاد گرفتن بکشن، بزنن، تحقیر کنن، تخریب کنن و فکر کنن کار درست شده. 100 سال اخیر همین عزیز من. و اینا میگه در ویتنام یک آدم یک ذره عقل داشته اون کارا رو میکنه، اون جنایت رو میکنه، در ژاپن اون کارا رو میکنه. در کدوم جنگ پیروز شدند؟ همشون. شوروی 8 سال این یک سگ سرگردان و آواره توی افغانستان گشت و پاسخته برگشت. حالا منطقه رو میبینید، خودشون دارن میگن. در همه جا شکست خوردید، اون زمان میدیا نبود، حالا هست. حالا همه دنیا میفهمه که شما هیچ پوخی نیستید و هیچی نبودید و نیستید، چرا دارم ندارید و توای ندارید. و این یعنی شکستن توای شما، پن باتون نکردند، پول بهتون ندادند، سازمان همه زیر سوال بردن، یعنی شروع شد. این یک انقلاب اصلی و اصیل هست در مورد فهم و شعور مردم و نظامی ها و دیگران. وقتی اینجاست میبینید چرا؟ تو به چقی اومدی کشور من؟ تو به چقی اینجا میای و میزنی و میکشی؟ تو کی هستی؟ و این یک شاهکار بوده تا کاری که من پخش کردم براتون. حرفایی رو میزنند که خیلی هاشو جامعه مردم عمومی عادی نمیدونن، ولی شاهکار کردن. این کلیپ رو حتما ببینید. یه جنرال افغانی صحبت میکنه، من سادهشو گذاشتم، و یه سرباز آمریکایی. حرف دلی میلیون ها نفر در سطح دنیا، میلیارد ها نفر در سطح دنیا میزنه. من کلیپ مال افغانستان رو خواهم بود. همین اینا از پیش زمینه است به همون قضیه که دارم میگم. اینا همش کمک میکنه به اینکه تسریع بشه در کمک عدو، اگر خدا خواهد، چه سبب خیر کاری خدا خواهد، که ما میبینیم داره میشه، لحظه به لحظه داره میشه و تسریع داره به سرعت پیدا میکنه. اون سرعت خواهم گفت.
یه خورده براتون از آقای بایدن بگم از حفاظاتشون، خیلی جالبه. سخنرانی بایدن بدون انتقاد و بدگویی از طالبان حملات کار داعش شاخه خراسان، اسمم داره براش میذاره خراسان. چقدر تو بدبختی می اسم فامیلم براش میذاری، تو خود ارز داشتی جمع میکنی شلوارتو میکشیدی بالا. یه عده هم را افتاد اینجا پرانتز باز کنم بگم، یه عده افتاد آقا منظور آقای رئیسی مدن بوده، منی شهرها. دهنت بد جایی گذاشتی، دیگه چی توش در میاد برات؟ مزدور. برو کلمه مدنم ببین چیه، مدنم ببین چیه، مدونم ببین چیه. همون اگه نظر همونم اشتباه گفته دیگه نمیتونید ماله بکشید. اینقدر چاله ها بزرگه، اینقدر گودلاشون بزرگه، اینقدر خطاهاشون بزرگه، تلی تلی هم توش چیزی بریزید تهشو نمیبینید، بدنشو نمیبینید، جمعه این کاسه گذرد. فقط یک کلم برید بمیرید خفشید دیگه. این حرف های هرچیز نیست که این مذبورش از چیز مدن بوده. مدن یعنی چی؟ اگه مدن شهره که چرا بچه چرا اقدر قلوم سالو میخواد حرف بزن، میخواد چی بگه؟ یه چیزی بگو که باجم بگون چه. بله همه الان کار داعش شاخه خراسان بود. باه باه چقدر قشنگ جاشم میدونه پدر سوخته، میان پسره مادرش باید در مسکری باش کار کنه و یه روز هم توی فرداش نرفت. او چرا نمیره؟ گفت یاد گرفتم. او چطور؟ گفت یه مصر رو میگیریم میزنیم پهنش میکنیم میشه سینی. باری کلا. گفت میزنیم گودش میکنیم میشه کاسه. گفت باری کلا باری کلا. گذشت چند روز از اون مسیر میگذشتن، مسکری دید گفت چرا خانم بچه نیومد؟ گفت یاد گرفته. گفت چطور؟ گفت اینجوری گفته میزنیم پهن میشه میشه مجمع سینی و میزنیم. گفت پدرسته یاد گرفته، به نرش هم یاد داده. ناجه کردی آقای بایدن نکن جان مادرت. رادیو پیام اسرائیل: جو بایدن رئیس جمهور آمریکا شامگاه پنجشنبه 4 شنبه در این چسب خبری با جدا کردن تروریست های طالبان از داعش اعلام کرد که حملات مرگبار روز پنجشنبه کار داعش خراسان بوده. همش میخواد خراسان جا بندازن ها. خراسان بوده، خراسان بوده. حالا بس خراسانی بس مدارم همینه. بایدن گفت من میدانیم چه کسانی این حملات را انجام دادند، اما آنها را پیدا میکنیم و تاوان میگیریم. حواستون جمع باشه، میاد تاوان میگیره ازتون. آدمایی که مردن به درک میاد تاوان میگیره. تاوان جدا این حرفا رو باید چیکارشون کرد من نمیدونم، واقعا نمیفهمم. اینا رو باید کجا نوشت؟ چی جوری گفت که میره پیداشون میکنه تاوانم میگیره؟ بابا خیلی زرنگی، خیلی بلایی. وای خدای من، الان ما سکته کند از اینا. ولی خب خیلی خوبه از احمقا قرار دارن گرفتن دشمنای ایران و دنیا. تاوان میگیریم. بایدن افزود که دستور حمله به مغازه داعش در افغانستان را صادر کرده است. این سخنان بایدن در حالی است که اطلاعات زیادی از مواضع امکانات و تجهیزات داعش خراسان در دست نیست و مشخص نیست که چگونه میتوان مواضع یک گروه تروریستی که از دست به عملیات انتحاری غیر متعارف و غیر متمرکز میزند. خیلی بامزه است. هشدار پرزیدنت بایدن به داعش خراسان: دنبالتان میآییم و وادارتون میکنیم. این صدای آمریکا گفته ها. وادارتون میکنیم تاوان بپردازید. رئیس جمهور آمریکا گفت به فرماندهان نیروی مسلح ایالات متحده گفته است حفره اونه که زایدین بزرگ کنی. عروسی شب عروسیش داشتن کاراش میکنن یه صدای در رفت. مادر شوهرش با خاطر آشنایی گفتش که انشالله بچه اول پسره. خلاصه خوشحال شد اینا. یه دردیگه گفت با یکی دیگه. بعد بابا دختر از اونه که زایدی بزرگ کن تا همون اجازه بیار بیرون، بعد بیا از این شکرها بخور. رئیس جمهور آمریکا به فرماندهان نیروهای مسلح ایالات متحده گفته است که طرحهای عملیاتی برای حمله به مراکز تأسیسات و رهبری داعش خراسان را تهیه کنند و افزود ما در زمانی و مکانی که خودمان انتخاب میکنیم با قدرت پاسخ خواهیم داد. مردم دنیا حواس جمع شد در احتفاظ قدرت. دیگه همش دارن کلمه خراسان مانور میدن. حکومت اسلامی اینا جا انداختن، حالا میخوام روی بحث بکنم. بعد من بهتون میگم باز دوباره گفته دفاع جو بایدن. الان دید سرباز چیز جنرال افغانی چی میگفت؟ میگفت 20 سال ما گفتن طالبان دشمنه. 20 سال 20 سال
بعد میگه نه اینا بیان و احیاشون پاک کنن، چون دیگه بریدن و میخوان توسط اینها یک کاری به خودشون بکنن. باز دوباره گفته آقای بایدن اکساش هم چکسی قشنگی میداده، نگم بهتره. باز آقای بایدن فرمودن هیچ مدرکی وجود نداره که طالبان با گروه داشت توانی کرده باشد. همون مدرکی وجود نداشت که اینجوری توی فرودگاه شما رو اسیرتون بکنن، بازداشتتون بکنن. وقتی من روز اول گفتم که کلی از نیروی آمریکا رو اسیر کردن، آقا چه تو بغل فلان و بیسات می آمریکا چی چیه بره است، دیدی که بره بود، از بره هم مبرتر بود، دیدی که بود. سخنرانی رئیس جمهور آمریکا باز همش روی همین مسئله مانور میدن. در مورد حمله فرودگاه کابل پرزیدنت بایدن ارزیابی های اطلاعاتی نشان میده. چه اطلاعاتی؟ چه فوش فوش فوش. خطرناک هستن، خیلی خطرناک. یه موقع با قیافت تو آینه نگاه کن، بلاهت، حماقت، اینا رو ببین چجوری هستن، نقاشیش کن. باز تکرار که دوباره میبینیم پیداتون میکنیم، همین تکرار که درمش. باز دوباره گفته، همین گفته، این دفعه گفتیم دنبالتون میاییم و وادارتون میکنیم تاوان بپردازید. وادارشون میکنن، خیلی خدا دار حواستون جمع باشه داعشی ها. بله، فرمانده سنتکام در حمله به فرودگاه کابل 12 نظامی آمریکایی کشته و 15 تن زخمی شدن. جنرال کنت مکنزی گفت تهدید از سوی داعش خراسان همان طور که امروز دیدید بسیار جدی است. آقای بایدن هم بهتر بگیر. دیدار رئیس جمهوری آمریکا و نخست وزیر اسرائیل در کاخ سفید به تعویق افتاد. همشون خلاصه قاطی کردن. بله. بعد راجع بحث این که همین کاری که کردن با طالبان اینا آوردن، اینا اونایی که یاد شده از چند سال پیش همین کار رو با مجاهدین کردن، آمدن و مجاهدین کلی پرورش دادن، کلی آبدیل براشون ریختن، کلی کار کردن تو عربستان هم اینا رو بیشتر بودن آموزش دادن که بیان داخل کشور و مجاهدین به قلقم آخوندا بپردازند. همون کاری کردن طالبان کرد. اما یعنی جای سفتی مردم ایران خوشبختانه یک رهبر داره، یک شهبانوی بزرگ داره، یک شاهزاده پهلوی داره و مردم به یک نقطه نگاه میکنن، نه به هزار نقطه. و نتونستن کار بکنن، خیلی هم کار کرد، تلاش کرد، فلان که خلبان آموز و این آموز هم دیدن نه بابا اصلا نمیشه، خیلی خیلی سفته، دیدن که کاری یه نفر دو نفر نیست. خب خدمت شما هستم که پس اینو در مورد این ویدئوی سرباز و این جنرال افغانی تا حد ممکن پخشش کنید و این یک تحول نو در دنیاست و یک فاز جدید برای مبارزه است. ایام بخام، درست باشه.